بچه سلام، حالتون چطوره؟ خوبی؟ این چه خبر ها؟ امروز اومدم یه نکته، میخوام دوتا نکته در مورد بچه مصنوعی و بچه طبیعی بگم که چجوری باید حمایتش کنیم. امروز جورجم خیلی سرحاله، نگاه کنین، امروز خیلی جورج سرحاله. چجوری حمایتش کنیم؟ یه سری نگهداری ها داره بچه طبیعی با بچه مصنوعی که باید این را حتما این نکته ها رو رعایت کنیم که بتونیم تابستون رو بگذاریم، بعدا یه زمستون گذرانی عالی باش داشته باشیم که بتونیم حداقل آخر تابستون یه ذره محصول ازش برداریم برای بچه مصنوعی. حالا بچه طبیعی ها که بهتره. بچه مصنوعی اول میریم سراغ بچه. بچه ها وقتی بچه مصنوعی میگیریم، همه نکاتش رو من گفتم که باید حتما غذا داشته باشه، غذا نداشت خمیر شیرین بذاریم و این داستانا. یه نکته خیلی مهمی داره که کمک کردن به بچه مصنوعیه، چون که خب ما اصولا بچه مصنوعی ضعیف میگیریم، سه قاب میگیریم، چهار قاب میگیریم، دو قاب میگیریم. اگه میخوایم بهش کمک کنیم، قبل از این که تو ملکه تخمریز نشده احتیاج نره بهش کمک کنیم. یعنی شما باید حتما ملکه تخمریز بشه بهش کمک کنین. این یکی از نموناست که ملکه باید تخمریز که شد شما میتونیم بهش شفیره کمک کنیم. خب بریم برای بچه طبیعی. بچه طبیعی خیلی از دوستان فکر میکنن بچه طبیعی هیچ کمکی احتیاج نداره و این اصلا کاملا ایراد داره. یکی از ایرادات مهم اینه که بچه طبیعی رو بتونیم حفظ کنیم اینه. بچه طبیعی از تخم شفیره بدش میاد، اول کار نباید براش بذاریم، ولی بعد از یه مدت، مثلا یک هفته که خودش داره کم کم تبدیل میکنه تخمایی که ریخته رو به شفیره، ما میتونیم به شفیره کمک کنیم. چجوری؟ برای چی میگم کمک کنیم؟ چون که زنبورهایی که بچه طبیعی میدن زنبورهای صحرارو هستن و مومباف و سری موم میبافن، عمرشون تمام میشه و بچه های مثلا کوچیکی نرن که سری پرستاری کنن از قدیمی ها، از مثلا شفیره و لاروا. مجبوریم بهش یه دونه شفیره لارو کمک کنیم که یه ذره به زنبور پرستارشو بیشتر کنیم تا بتونه بیشتر بمونه. چون تا زمانی که میخواد این شفیره داره، چون تخم میریزه 21 روز بعد زنبوراش متولد میشه، تو این 21 روز خب خیلی از این زنبوراش پروازی ان، امکان داره بمیرن و جمعیتش کم بشه. برای همین ما یه تخم شفیره بهش کمک میکنیم که باعث بشه که عمرش طولانی تر بشه و بتونه شفیرهای جدیدش در بیاد و بتونه یه تابستون عالی پشت سر گذاره، بتونه پیشرفت کنه. این نیا کنیم، بچه طبیعیه، بافت تخم ریخته. اینم بچه مصنوعی ماست. این بچه مصنوعی ماست که دیدین ویدیوهاشو دیدین. این بچه مصنوعی، این بچه طبیعی. من براش قاب اضافه گذاشتم، شما میخواه حالا به این کمک. این بچه طبیعی ما ملکش دو سه روز رفته تخمریز شده، رفته جفتگیری کرده، اومده تخمریز شده. الان میخوایم بهش یه تخم به این کمک کنیم، یه تخم هم به بچه طبیعی کمک کنیم. بچه مصنوعی، بچه طبیعی. خیلی مخلصیم، بریم ببینیم چه خبره. بچه از قوی ها به اون ضعیف ها میگیم کمک بکنیم. بچه یکی از مدیریت هایی که شما باید بکنید همین ضعیف ها رو کمک کنید تا برسن به بالا. اگه کمک نکنین دچار افت شدیدی میشن. الان فصل خوبیه، خرداد ماییم، اول خردادیم، فکر میکنم الان اول خرداد باشه و الان بهترین موقع است برای کمک کردن به زنبورا. خب اینو بذارم اینجا، زنبور قویه، به راحتی خودش رو جمع جور میکنم. یه تخم بریم برداریم ببینیم چه خبره. من میام بچه ها یه دونه از این قابای کهنه سیاه رو بهش کمک میکنم که در بیاد، بعدا میتونم ورش دارم. وقتی که میذارم برای اونا تخمش که در اومد، تا اونا بیان تخم بعدی بریزن، این که نداره چی، شاخون داره، شاخونش هم در اومده بچه ها، چون میخواد بچه بده. نه در نیومده، شاخونش پر از لاروه. این یه دونه درست حسابی برداریم، دوست داشتم یه دونه سیاه بردارم ولی اینا بسته است. این هم هست یه دونه شفیره درست درمون ها، این هم از شفیره درست درمون. نیا کنین شفیره، اینجوری شفیره باید کمک کنین. خب بچه ها باید یه دونه چالش بذاریم برای شفیره، شفیره تمام قاب، یعنی که همه قاب و شفیره گرفته باشه.
این از این زدیگه میتکونمش. حواستون باشه یه وقت خوشملکه نباشه این پنجونک منجونک داشته باشه، اینا رو هم بردارین که به درده چی نمیخوره. برین برین دنبال کارت. خب این هم از شفیره درست درمون. بریم این اولی رو بذاریم برای بچه مصنوعیه، دومی رو میزنیم برای بچه طبیعی. خب اولیش برای بچه مصنوعی، نگاه کن بچه مصنوعی گرفتن به این میگن، فیلمش شما دیدین ها، ببینین چی کار کرده. قاب میذارم میبافه، البته چون کارنیکام هستش خیلی قوی. این چون جمعیتش حرفه‌ایه همینجا میذارم، یک کمک بلاعوض. این از بچه مصنوعی کمکی که بهش کردیم، درشو میذاریم و تمام. خب بریم برای بچه طبیعی هم یک کمک بیاریم. اینو از کی برداریم؟ از کدوم برداریم که خدا رو خوش بیاد؟ از کی برداریم که خدا رو خوش بیاد؟ بچه یه قاب بزرگ از اونا رو هم میدین؟ بچه های پشت صحنه ما هستن؟ احتمال داره این کندو که دیدین شاخون زده بود، احتمال داره بخواد برکتش تعویض کنه. جمعیت وحشتناکی داره. آها یه دونه قاب بزرگ. آها اینو چی کن؟ آها دست داره. بخوابون رو زمین، بخوابون رو زمین. بخوابون رو زمین کیارشون. بخواب آها. ممنون دوست من. خب بخوابون رو زمین اشکال نداره. چون نمیخوابون رو زمین. ممنون ازت. ممنونم. مرسی. اینم از برگ موم سفید میدیم که سریع بباف. خب خیلی مخلصیم، بریم ببینیم بعدی رو چیکار میکنیم. بچه بریم اینم یه اذیت کنیم، از اینم یه قاب برداریم، یه قاب درست درمون. اینم میشه اذیت کرد. من همه کندوها رو اذیت میکنم که حال هوای بچه دهی از ذهنشون بره بیرون. یه قاب از این پایین ماینا بکشیم بیرون، ببینیم چی میتونیم از تو این در بیاریم. از این بکشیم بیرون، یه دود بزنم. بچه های من اینم یه شفیده خیلی خفن ها، یه خفن تر از این نداریم. داریم آقا پیام نداریم. اینجوری کمک میکنیم. من یه دونه زد چون که یه دونه کوچولو خوردم چون که بهش فشار رو بردم. اینم یه دود، اینم از دود. بریم برای بعدی. اول بذار درشو ببندم، خیلی عصبانی شدم دیگه، زیاد ازشون نکنیم. اینم از این. بریم برای بچه طبیعی. بچه بچه طبیعی اگه کمک نکنین، خیلی ها میگن بچه طبیعی اشکال نره، خودش باید روش کنه و این داستانو خودش بیاد بالا. نداریم بچه طبیعی هم باید باش بهش کمک کنیم، اگه بهش کمک نکنیم که هیچی، از دست میره و از بین خواهد رفت. خب این هم بچه طبیعی. میریم ببینیم تا کجا تخم ریخته. فکر میکنم اونجا هاشو دیگه ریخته باشه. فیلمشو شما دیدین، ویدیو گرفتنشو دیدین. این اینجا رو تخ ریخته، لار پره، پره شفیره و تو. شفیره که هنوز نشده، هنوز لاروه. بیم این وسط یه دونه کمکش میکنیم که آیندهشو بسازه.
اینم از این کمکش که آینده دار باشه، که بتونه زنبورای پرستار عالی داشته باشه. چون اینا که در میان سه روز اول نظافت میکنن کندو رو، از تخم در میان سه روز اول نظافت میکنن، اینا مثلا 4 5 روز دیگه در میان. حالا مثلا شفیرای خودش مثلا امکان داشت مثلا 10 15 روز دیگه در بیاد. اینا سه روز اول نظافت میکنن کندو رو، بعد از اون پرستار میشن و جمعیت پرستارش میره بالا، چون که باید نسبت پرستار به صحراروها مناسب باشه. اگه بخواد همه زنبورا صحرارو باشن پرستاری از بین میره، و اگه بخواد همه پرستار باشن صحراروها از بین میره. پس باید همیشه یه کنترل داشته باشیم. خیلی مخلصیم، حتما استفاده کنین، حتما انجام بدین، خیلی چیز باحالیه. خیلی مخلصیم، خدا نگهدار.